سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیوی آموزشی ما میخوایم در مورد فایروال و چین اینپوت توی فایروال صحبت کنیم. تو ویدیوی قبلی ما گفتیم که 3 تا چین پیش‌فرض داریم، چین های اینپوت، آوتپوت و فوروارد بودن. تو این ویدیو ما میخوایم در مورد چین اینپوت صحبت کنیم و ببینیم چجوری با استفاده از چین اینپوت میتونیم از روترمون در برابر شبکه داخلی خودمون و همچنین اینترنت محافظت کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. چین اینپوت همونطور که گفتیم وظیفش اینه که بیاد از خود روتر محافظت کنه. این محافظت از روتر میتونه در برابر شبکه داخلی خودتون باشه که ممکنه کسی دسترسی غیر مجاز بخواد به روتر داشته باشه و یا اینکه شبکه‌های بیرونی مثل اینترنت. ما با استفاده از چین اینپوت میایم رول‌هایی می‌نویسیم که مانع دسترسی‌های غیر مجاز به روترمون میشیم. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که یک رول بنویسیم داخل فایروالمون برای چین اینپوت که تنها به آدرس آی پی لپتاپ خودمون این اجازه رو بده، لپتاپ یا سیستم خودمون این اجازه رو بده که به روتر میکروتیک از طریق وین باکس وصل بشیم. بعد از اون بیایم یک رول دومی بنویسیم که مانع دسترسی هر آی پی دیگه‌ای به روترمون بشه. یعنی فقط می‌خوایم از آی پی خودمون به روتر از طریق وین باکس دسترسی داشته باشیم. البته به یک روشی که تو آزمایش حالا با هم دیگه انجامش میدیم میشه به جای نوشتن این دوتا رول از یک رول استفاده کرد که کار دقیقاً همین دوتا رول رو انجام میده. تو این مرحله بعد از ما خواسته که به وسیله وین باکس بیایم به روترمون وصل بشیم تا ببینیم رول هامون داره درست کار میکنه یا نه. بعد از اون هم خواسته که آی پی روترمون رو عوض کنیم و دوباره ترای کنیم که به روترمون وصل بشیم. اگر رول ما درست نوشته باشیم و از طریق آی پی بخوایم به روترمون وصل بشیم، مسلما رول فایروال بعد مانع ما بشه. بریم با هم دیگه این آزمایش انجام بدیم. من از طریق وین باکس به روترم وصل میشم. اگر نگاه کنیم من با یوزر علیرضا به آی پی 192.168.2.1 وصل شدم که این آی پی روترم هست و شماره پورت رو هم قبلا تغییر داده بودم، کرده بودم 8794. شماره پورت پیش‌فرض که 8291 هست برای وین باکس رو عوض کردم من. حالا برای اینکه یک رول تو فایروالم بنویسم که به لپتاپم یا پی سیم اجازه دسترسی بدم به این میکروتیک از طریق وین باکس، میرم توی آی پی فایروال. تو آی پی فایروال تو تب اول که فیلتر رولز هست روی به علاوه کلیک میکنم. میام تو تب اول که جنرال هست، چینی که میخوام روش رول بنویسم چون دسترسی به روتر رو میخوام محدود کنم، میام چین اینپوت رو انتخاب میکنم. گفتیم چین اینپوت برای ترافیک هایی هست که مقصد اون ترافیک ها خود روتر هستش. میام میگم چین اینپوت، توی قسمت سورس ادرس میام آی پی ادرس پی سی خودم رو مینویسم 192.168.2.2. میخوام بگم این آدرس اجازه دسترسی به روتر رو داره. حالا پروتکل رو هم مشخص میکنم، پروتکل TCP. دستینیشن پورت رو من اینجا عوض کرده بودم، گذاشته بودم 8794. تو قسمت IP سرویسز رفته بودم شماره پورت رو عوض کرده بودم، گفته بودم 8794 هست. همین شماره پورت رو تو قسمت دستینیشن می‌نویسم 8794. میتونم این اینترفیس رو هم اینجا مشخص کنم، بگم این اینترفیس یعنی اینترفیس ورودیم اتر 2 باشه. میتونم مشخص نکنم، اگر مشخص نکنم یعنی هر اینترفیسی. من اینجا اینو میبندمش، میخوام مشخصش نکنم، بگم از هر اینترفیسی. من شرطام اینجوری شد اگه ترافیک رو چین اینپوت بیاد یعنی مقصدش روتر باشه، سورسش 192.168.2.2 باشه، پروتکل TCP، دستینیشن پورتش 8794 باشه. اگر همه این شرط ها برقرار باشه، این قسمت ایف من هست، میرم تو قسمت دن یا همون اکشنم، میگم اکسپت کن. اوکی. اکشن رو یه بار دیگه میارم اینجا، اکشن رو از بین گزینه ها همین اکسپت انتخاب کردم، گفتم اوکی. الان اگه نگاه کنین اینجا داره برای من بایت و پکت مچ میشه، چون من همین الان از طریق نرم افزار وین باکس روی ایمپورت و پروتکل به روترم وصل هستم و ترافیکی که بین سیستم من و این روتر داره رد و بدل میشه اینجا داره کانتر براش میندازه و نشون میده که این پکت ها مچ شده. من الان اولین رول خودم رو نوشتم، یعنی گفتم سیستم من اجازه داره که به این روتر روی این پروتکل و روی این پورت وصل بشه. به صورت پیش‌فرض ما رولی نداریم که مانع بقیه سیستم ها بشه که نتونن به این روتر وصل بشن.
اگر بخوایم این کار رو انجام بدیم باید یک رول دیگه بنویسیم و توسط اون رول مانع بشیم که اون سیستم ها بتونن به روتر روی این پروتکل TCP و این شماره پورت 8794 وصل بشن. برای این کار من میام دوباره رو علامت به علاوه کلیک میکنم، چین رو دوباره اینپوت انتخاب میکنم، سورس ادرس رو مشخص نمیکنم، یعنی هر سورس ادرسی تو پروتکل میام میگم TCP، دستینیشن پورت رو دوباره 8794 انتخاب میکنم. پس شرطام شد چین اینپوت باشه، پروتکل TCP، دستینیشن پورت 8794. اکشن رو این دفعه میگم دراپش کنه و رو اوکی کلیک میکنم. پس من الان با این دوتا رولی که نوشتم، رول اول رول شماره 0 میاد چک میشه، اگر IP سیستم خودم که 22 هست باشه بهش اجازه داده میشه، اگر هر IP دیگه وجود داشته باشه این رول دوم مانعش میشه و نمیذاره رو پروتکل TCP و پورت 8794 که پورت وینباکس برای من هست اینجا کسی به این روتر وصل بشه. تو قسمت بعدی آزمایش از من خواسته شد که برم IP سیستمم رو عوض کنم، یعنی به جای 22 که وجود داره یه چیز دیگه ای ست کنم، مثلا بذارم 23 24 یه چیز دیگه ای و دوباره سعی کنم از طریق IP به روترم وصل بشم و ببینم این رول دوم فایروال مانع من میشه یا نه. من وارد پنجره تنظیمات کارت شبکه سیستمم میشم، میرم تو قسمت پراپرتیز، IP ورژن 4. قبلا من از DHCP IP میگرفتم، حالا میام IP رو دستی خودم ست میکنم. اینجا IP رو میذارم به عنوان مثال 192.168.2.3. سابنت ماسکم 3.255.1.0. گتوی رو هم میذارم 192.168.2.1 که آدرس روترم باشه. DNS ها رو هم میذارم 888 و دومی رو هم 999 ست میکنم. این رو اوکی میکنم. ارتباط من با روترم قطع شد. من دوباره سعی میکنم وصل بشم، میام روی کانکت کلیک میکنم، میبینم که امکان وصل شدن رو ندارم. چند بار خود وینباکس داره مجدد ترای میکنه و هر بارم که ترای میکنه نمیتونه وصل بشه. من میرم مجدد IP مو عوض میکنم، میذارم از رو همون DHCP IP بگیره، میرم رو پراپرتیز دوباره IP ورژن 4 میذارم که اینها رو اتومات به دست بیاره. اوکی میکنم. حالا IP من اگر چک کنم اینجا دوباره شد 192.168.2.2. من دوباره تونستم وصل بشم. اگر برم اینجا نگاه کنم میبینم اون رول دراپی که نوشته بودم چند بار براش پکت ها مچ شده. این به خاطر همون چند باری است که IP 192.168.2.3 که من به صورت موقتی به سیستم اختصاص دادم داشت سعی میکرد از طریق وینباکس به روتر وصل بشه که نتونستش و این رول مانعش شد. تو آزمایش گفتیم به جای نوشتن این دوتا رول ما میتونیم دقیقاً همین کار رو با یک رول انجام بدیم. ما الان اینجا اومدیم گفتیم IP 192.168.2.2 که سیستم من هست اجازه دسترسی به روتر روی پروتکل TCP و پورت 8794 داشته باشه، پورتی است که برای وینباکس در نظر گرفتیم و هر آدرس دیگه این دسترسی رو نداشته باشه، دراپش کردیم. اگر بخوایم اینو به جای دوتا رول با یک رول بنویسیم، من میام چیکار میکنم؟ اول این رول دومی رو دیزیبلش میکنم یا کلا دیلیتش میکنم، میام رول اولم رو ادیت میکنم، روش دابل کلیک میکنم، میرم تب جنرال، میگم هر آدرسی غیر از 192.168.2.2 اگه بخوام اینو بگم میگم یه نات اینجا میذارم، هر آدرسی غیر از 192.168.2.2 برای دسترسی روی این پروتکل و این پورت اکشنش چی بشه؟ دراپ بشه. اپلای میکنم. تو این حالت یعنی گفتم رو چین اینپوت هر چی که غیر از این آدرس باشه دراپ بشه. من الان این تک رولم دقیقاً همون کاری که اون دوتا رول انجام میدادن و انجام میده. با استفاده از نات من میتونم تعداد رول هامو کمتر کنم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.